و اما نقش زنها در جامعه اون قدری که من یادم است و اون قدری که تاریخ به ما گفته است، در چند نهضت که در ایران واقع شد، نهضت تنباکو، نهضت مشروطه، قضیه 15 خرداد، نقش زنها بالاتر از مردها اگر نبود کمتر نبود. اونها در میدانها حاضر شدند و به واسطه حضور اونها در میدانها مردها اگر قوتشون کم بود زیاد شد و اگر قوی بودن دو چندان شد. و اون چی که خود شما شاهد بودید در این نهضت اسلامی و انقلاب اسلامی حاضر است. در این انقلاب اسلامی نقش شما بانوان از نقش مردها بالاتر بود. یعنی شما هم خودتون فعالیت میکردید و هم مردها را به فعالیت میکشوندید. بنابراین افتخاری که شما ایجاد کردید قابل تقدیر فراوان است.